حالتون چطوره؟ من اومدم با یه ویدیو خیلی کاربردی دیگه در مورد اینکه چجوری همیشه خونتون تمیز باشه حتی با وجود بچه‌ها. بچه این ویدیو خیلی کاربردیه برای ایام عید، برای موقعی که میان خونتون عید دیدنی و خب شما اگه بچه کوچیک دارین خیلی اذیت میشین. من خودم این دوران رو گذروندم. موقعی که دخترم کوچیک‌تر بود همیشه استرس داشتم که وای تو این ایام عید اگه کسی بخواد بیاد خونمون من نمیتونم از پسش بر بیام. امکان داره اسباب بازیای بچه ریخته باشه، امکان داره لباسامون مناسب نباشه چون همش در حال بچه داری هستیم، امکان داره آشپزخونه نامرتب باشه، امکان داره حالا پذیرایی شلوغ باشه. واسه همین تصمیم گرفتم این ویدیو براتون درست کنم که اگر بچه کوچیک دارین تو این ایام عید کمکتون کنه. بعد از ایام عیدم اگه داری این ویدیو رو میبینی قطعا کمکت میکنه که چجوری خونت همیشه مرتب باشه حتی اگر بچه کوچیک داری. اولین کاری که میکنی از قانون 5 دقیقه استفاده کن. قانون 5 دقیقه چیه؟ ببین همیشه وقتی میبینی خونه به هم ریخته 5 دقیقه، فقط 5 دقیقه تایم بگیر، وقت بذار واسه اینکه خونه رو مرتب کنی. یعنی زیاد خودتو خسته نکن. یه 5 دقیقه وقت بذار، سریع اون چیزایی که جلو چشه رو جمع کن. حتی اگه تونستی انتقال بدی به اتاق خوابا مشکلی نداره. مهم اینه که ظاهر قضیه مرتب باشه. کار بعدی که میکنی وقتی بچه‌ها وسایل جدید میارن قبلی‌ها رو جمع کن. حالا چه با کمک خودشون چه خودت. ببین من دخترم از وقتی کوچیک بود من این حرکت رو بهش یاد میدادم. مثلا سبد جمع کردن اسباب بازیاشو، سبد وسایلشو میآوردم، میگفتم بیا با همینو بندازیم. حتی اگه یه دونم مینداخت میدونست که برای آوردن وسایل جدید قبلی‌ها باید کلکشون کنده بشه وگرنه اسباب بازی جدید خبری نیست. اینجوری از انباشتگی این اسباب بازی روی هم وسط خونه جلوگیری میکنیم. حالا بریم سراغ زمانهای طلایی برای جمع کردن. ببین اگه همون 5 دقیقه رو در نظر بگیریم بیایم تو 3 تا 5 دقیقه داشته باشیم در روز. این زمانهای طلایی چه موقع هاییه؟ بعد از غذا خوردن، یعنی هر بار که غذا خوردیم میز ناهارخوری رو جمع کردیم و حالا ظرفا رو شستیم و اینا، 5 دقیقه وقت بذاریم برای جمع جور کردن نشیمن و پذیرایی و ناهارخوری. خب 5 دقیقه فقط اون وسایلی که شلوغ کرده خونه رو جمع کنیم، مثلا کوسنا رو سریع مرتب کنیم، یه سبد اسباب بازی رو برداریم همه رو جمع کنیم، هرچی وسیله اضافیه هر کدوم رو ببریم تو اتاق مخصوص به خودش. خب و زمان طلایی بعدی دومیش قبل از بیرون رفتن. این هر باری که داریم لباس میپوشیم میریم بیرون یه تمیزکاری 5 دقیقه‌ای سریع باید انجام بدیم. و زمان طلایی سوم ما قبل از خوابیدنه. یعنی همیشه قبل از خوابیدن ما یه تمیزکاری 5 دقیقه‌ای سریع داشته باشیم و خونه رو به صورت ظاهری تمیز بکنیم. این کار باعث میشه که همیشه خونمون مرتب باشه و اگه مهمون بیاد شاید فقط 2 تا 3 تا دونه وسیله اونجا باشه که همون لحظه میتونی حذفش کنی. این اتفاق نمیفته که بشه 2 روز 3 روز وسیله ها جمع بشه و یک زمانی که یک نفر میخواد زنگ بزنه به ما بیاد عید دیدنی یا بیاد مهمونی خونمون ما دیگه سکته بزنیم. کار بعدی که بهت پیشنهاد میدم اینه که چند تا سبد داشته باش. اگه همیشه هم این کارو کنی خیلی جوابه برات. ببین برای قسمت نشیمن یه سبد داشته باش، برای اتاق خواب خودت یه سبد داشته باش، برای اتاق خواب بچت یه سبد داشته باش. سبد بزرگ، ترجیحاً سبد خوشگل. مثلا این سبدای حصیری خیلی ترند شده، میتونی از اونا استفاده کنی و برای هر قسمت یه دونه بذاری. و البته بهت پیشنهاد میدم که این سبد رو پنهان کنی تو هر، مثلا تو قسمت نشیمن تو سبد رو پشت مبل میتونی پنهان کنی. خب تو قسمت اتاق خوابا کنار در ورودی. و حالا ببین چند تا اتاق خواب داری دیگه، به تعداد اتاق خوابا باید سبد داشته باشی. مثلا خونه من که 2 خواب است 3 تا سبد برام کافیه. حالا چیکار میکنیم؟ این سبدهای دم دستی که ترجیحاً درم داشته باشه، مخصوصا مال قسمت نشیمن، اصلا کسی قرار نیست بدونه توش چیه. یه سبد فوریه واسه اینکه تو وسیله هایی که به هم ریخته شلوغ پلوغ شده رو همه رو به اون انتقال بدی، به توی اون. مثلا اون 3 تا 5 دقیقه‌ای که در روز بهتون گفتم و واسه قسمت نشیمن و هر چی اضافی اومده تو نشیمن بریز تو سبد، درشو ببند. واسه اتاق خوابت
البته ما اتاق‌ها با بچه‌ها تو ایام عید زیاد کاری بهش نداریم، اما در کل باید بدونیم اتاق‌ها ما همیشه مرتب باشه. هر چی وسیله اضافی حوصله نداری لباسا رو تا کنی، اسباب‌بازی ریخته، هر چی ریخته بریزون تو و درش رو ببند. واسه قسمت اتاق خودت هم همینطور. خب سبد رخت کثیفا هم که اصلا جاش متفاوته، با این قاطیش نکنید. واسه همین بچه‌ها شما همیشه تو اون سبدت پر خواهد بود. حالا 2 روز در هفته در نظر بگیر یا 1 روز در هفته، با توجه به اینکه چقدر اون سبد پر میشه. ببین اصلا من پانی با شما نمیتونیم یه نسخه بپیچیم. شاید من خیلی اون سبدم کم پر بشه به خاطر که حالا بچه‌م داره بزرگتر میشه، یا شاید اگه 3 سال پیش من بود اون سبد خیلی لبریز میشد. واسه همین شما فقط دقت کنید ببینید که این سبده کی پر میشه. زمانی که رو به لبریز شدن میشه، حالا سبدو میبری، هرچی رو میذاری جای خودش، یعنی سبدو پاکسازی میکنی، خالیش میکنی. واسه همین تو همیشه خونت مرتبه و انبوه شلوغی و حجم اون قلوقی و اسباب بازی و وسایلات که رو مخت بوده، جلو چشمت بوده و هر لحظه امکان داره مهمون بیاد، اون همش تو سبد دربست است و هیچ کس نمیبینه. اصلا شاید یه سبد خیلی، میگم یه سبد زیبا انتخاب کن برای قسمت نشیمنت که همیشه بگی آخه این اصلا خوشگل، گوشه خونه یه حالت دکوراتیو داره اصلا برات. خب پس این کار رو انجام بده و تو اون 3 تا 5 دقیقه یا واقعا بچه کار 3 سوته، اصلا شاید 5 دقیقه هم زمان نبره برات. کار بعدی که میکنی همون لحظه که غذا میخوری، حداقل تو این ایام عید، سری ظرفا رو بشور، کلکش رو بکن، نذار بمونه. ببین همون لحظه، حالا اگه ماشین ظرفشویی داری که سری بچینشون تو ظرفشویی، روشنش کن، کلک رو بکن. یا اگر نداری همون لحظه، حالا با خودت، با همسرت، یا حتی اگر دوستت پیشته، سری ظرف رو بشونین، کلک رو بکنین بچه‌ها. و کار بعدی که میکنی، غذای شبتو زودتر آماده کن. مثلا من اگر میخوام زرش پلو بپزم، از شب قبل یه دونه قابلمه ور میدارم، خودم هم زیاد اسیر نمیکنم، یه دونه قابلمه ور میدارم، سری پیازا رو خورد میکنم، زرچوبه که نه، زعفرون و نمک و فلفل واسه مرغم میزنم، درش رو میبندم، خودش آب میشه، کم کم قاطی میشه. حالا شبم یه تکونش میدم که همه جاش حالا موادی بشه. خب واسه فردا دیگه دغدغه اینو ندارم، حالا مرغم و یخش آب بشه، حالا زعفرونم دم بشه. شما همیشه غذا یه وعده 2 وعده جلوتر فیکس توی یخچال داشته باش. حتی باورت نمیشه میخوای اولویه بپزی، این تخم مرغا و سیب زمینی همه توی ظرف باشن، میدونی که تکلیف چیه. فردا قرار 3 سود اینا رو بپزی بذاری. مثلا کتلت میخوای درست کنی، موادش رو شب قبل آماده کن. خب یه وقتایی هم بهتون یاد دادم که توی ویدیو چجوری چند تا غذا رو با هم آماده کنید که چجوری 3 سوت غذاتون رو بپزید. خب حالا این ویدیو رو هم نگاه کنید، خیلی کمکتون میکنه، چه تو روزای معمولی، چه اگر کار میکنی بیرون از خونه، چه تو ایام عید. اینجوری خیلی راحتی. مثلا اگر تو خونه تو مهمون میاد، مثلا مسافرت اومده 3 روز 4 روز 5 روز مهمون تو خونتونه، همیشه این قضیه اوکی باشه. از همه مهمتر مهمون داری، اگر اتاق مهمون نداری، رخت خواب اینا مجبوری پهن کنی برای مهمونت، همون لحظه رخت خوابتو جمع کن. مثلا من چون نوشهر زندگی میکردم سالهای قبل، الان خودمون اومدیم مسافرت نوشهر که بودم، معمولا دوستان می اومدن پیشم ایام عید و خب این استرس رو همیشه داشتم که نکنه یهوی مهمون بیاد، از اقوام بیان و خونه به هم ریخته باشه. همون لحظه صبح با دوستم که اومده بود پیشم 3 سوت رخت خوابا رو جمع میکردیم، خونه رو مرتب میکردیم، فرم خونه رو یه جوری درست میکردیم با هم که اگر مهمون اومد آبروریزی نشه. کار بعدی که میکنی، تو ویدیو قبلی اینو توضیح دادم، الان ترجیح میدم اینو دوباره بهتون بگم، اینه که از سر صبح که بیدار میشی سری موهاتو ببند، یه روتین پوستی تو انجام بده. یعنی قبل از اینی که شروع کنی به روشن کردن کتری، چای گذاشتن، صبحانه آماده کردن، حتی اگر مهمون داری، همون لحظه یه روتین پوستی داشته باش. حالا ابروات، یه رژ کم رنگ، هر کاری که میکنی، ضد آفتاب میزنی، هر کاری میکنی اونو سر صبح انجام بده. لباست یه لباس معمولی مثل لباسی که تن منه بپوش، و لباسی که میخوای جلوی مهمون بپوشی و بذار رو تختت یا آویزون کن به پشت در اتاق خوابت، هم برای خودت هم بچه‌هات هم همسرت. فیکس آماده باشه. من معمولا رو تختم میذارم، مثلا شلوار جینمو با یه شمیز یا با یه تیشرت
میذارم رو تختم. این لحظه‌ای که مهمون میاد صورتت که مرتب، موهات مرتب، یک لحظه لباستون میپوشی. یعنی به بچه‌هات میگه بچه‌ها بدوین برین تو اتاق لباساتون رو بپوشین، 10 دقیقه دیگه داره مهمون میاد. و چقدر خوبه که مهمون میاد از روز قبل خبر بده. حالا بعداً اینو براتون توضیح میدم. اما آدم واقعا یک جا که داره میره خیلی خیلی مهمه که نیاد پشت در بگه ما داریم میایم، یا زنگ بزنه تو را بگه ما داریم 10 دقیقه دیگه میایم. نه، واقعا آدم اسیر میشه. چقدر خوبه که آدم روز قبل که من فردا عصری خونه هستیم، ما یه سر بیایم برای عید دیدن اینا. یعنی این فرهنگو باید جا بندازیم که البته میدونم همتون این کار انجام میده، ولی بازم گاهی وقتا میبینم این اتفاق نمیفته. گفتم بدونیم که این قضیه رو رعایت کنیم، دیگه هیچکی اذیت نمیشه. کار بعدی که میکنین بچه‌ها این باشه که وسایل پذیراییتون همیشه آماده باشه، مخصوصا تو ایام عید. مثلا اگه بچه کوچیک داری، هر چیزی که هست، شما یک سینی داشته باش کنار گازت، استکانا رو توش بذار، حالا قندون اگه هنوز استفاده میکنی بذار، همه اینا رو فیکس بذار. کتریت آماده، آب توش پر باشه، قوری چای تو توش بریز، فقط برای دم کردن. یعنی دیگه تویی که قراره حالا بچه کوچیک داری و بچه کوچیک و لباسش رو قراره قطعا خودت عوض کنی، حالا بچه زیر 5 ساله داریم میگیم، زیر 4 ساله داریم میگیم، دیگه وقت نمیکنی که این کارا رو هم آماده سازی کنی. پس اینا آماده باشه که بچه‌تو فقط 3 سوت لباس خودتو بچه‌تو عوض کنی که آراسته باشی. و برای خوراکی ها قطعا تو اگه بچه کوچیک داری هر خوراکی آماده کنی، بچه ها دست میزنن و خب دیگه حالا کوچولوان دیگه، نمیشه بهشون بگی نکن هرس بخوری. تو همه ظروف تو مثلا آجیل، شیرینی، هر چیزی که هست آماده بذار، تلفن کشیده، یک قسمتی از کابینتتو خالی نگهدار واسه این ایام عید و اونجا بچینینی. وقتی مهمون میاد 3 سوت بذار اونجا. حالا سوگن کوچیک‌تر بود، من رو میز ناهارخوری میذاشتم، به محضی که مهمون میومد انتقال میدادم به جلو مبلی. اگه میتونی روی کنسولت بذار یا توی کنسولت بذار. و اگه میبینی بچه در این بچه هاست که حالا دیگه بزرگتر شده، 7 ساله شده، 8 ساله شده، دست نمیزنه، قشنگ میتونی روی یکی از عسلیا یا روی جلو مبلی بذاری، یا هر موقع که کم شد دوباره شارژ کنی، حالا آجیلی، شیرینی، هر چیزی که هست. و پیش دستی‌ها، چاقو، چنگال، همیشه هر شب قبل از خواب اینا رو آماده کن که اصلا فردا صبح که بیدار میشی همه چی فیکس و مرتب باشه. تو ویدیوی قبلی براتون توضیح دادم همیشه یه پارت شربت داشته باشه که شربت میدیم، مثلا من شربت اصلا نمیدم به مهمون، چای یا دمنوش و قهوه و اینا. خب ببین هر چیزی که میخوای سرو کنی آماده باشه. اگه مهمون میخواد بمونه میتونی از قبل فینگر فود آماده کنی و حالا یه ظرف فینگر فود داشته باشی، هر کی با هر فینگر فودی که راحت را دستشه. مثلا من یه تیپ راحتم، هممون یه تیپ غذا داریم که 3 سوت درست میکنیم برامون راحت، مثلا زرش پلو با مرغ، باقالی پلو با ماهیچه، اینا خیلی غذاهای را دستمه، یا قرمه سبزی، قیمه، اینا غذایی که خیلی برای من راحته. حالا ببین تو برات کدوم غذا راحته، همیشه موادش رو آماده داشته باش. و توی اون ویدیوی قبلی هم براتون گفتم که چجوری پیاز میکس شده آماده داشته باشی، 3 سوت بتونی ویدیو تو 3 سوت بتونی غذاتو درست کنی. پیازا رو به صورت قرصی میکس میکنی، آماده میکنی تو ظرفای فریزری و هر موقع میخوای غذا درست کنی 3 سوت میندازی. تقریبا 1 تا 2 ماه میمونه تو فریزر، خراب نمیشه. البته من هر 2 هفته یه بار معمولا این کار انجام میدم. یعنی پیاز داغ نیست، پیاز خامو میکس میکنی میذاری تو فریزر، موقع غذا درست کردن ازش استفاده میکنی دیگه، وقت هدر همون پیاز میکس کردن نمیکنی. کار بعدی که انجام میدی اینه که یک فرش رو بذار برای بازی بچه هات. خب بهش بگو، بچه یا بچه اگه داری، یه فرش رو مشخص کن، بگو شما فقط روی این فرش باید بازی کنی. و همیشه بعد از، تاکید میکنم، بازی کردن، تموم شدن بازیش باید جمع کنه، حتما از خودش کمک بگیر و بازی بعدی رو بیاره، دوباره تموم شد دوباره جمع میکنه. حتی میتونی سبد اتاق خوابش رو بیاری بریزه تو اون سبده، بعد آخر شب هر چیزی رو بذاری سر جای خودش. بچه‌ها ببینید زیاد سخت نگیرید، همین نکاتی که گفتم رو انجام بدی خونتون همیشه مرتبه. ما یک فامیلی داشتیم، یادمه یک اصلا بچه کوچیک هم نداشت، تازه عروسی کرده بود. یک باری ما بهش گفتیم که ما داریم میایم منزل شما، یک هدیه‌ای رو بهت بدیم. و صبح بود گفتیم برای غروب میایم یک هدیه‌ای رو برای شما خریدیم، همون دم در میدیم، داخلم نمیایم. مادر بزرگم براش خریده بود. بعد
گفتش که نه لطفا نیایید. و من هنوز یادم مونده این قضیه مال شاید 15-16 سال پیشه، من هنوز تو ذهنم مونده که مادر بزرگم چقدر دلش شکست به خاطر اون هدیه که خریده بود و گفت نه نیایید به خاطر اینکه خونه من مرتب نیستش. خب میتونست اون شخص بیاد دم در هدیه رو بگیره، یعنی شما از صبح تا غروب نمیتونی یک لحظه یک آراستگی بکنی خودتو، حداقل ما که گفتیم تو نمیای. و این چیزا بچه تو دل آدم میمونه، یعنی روابط و فدای تمیزی خونه نگه. حالا مثلا چه اتفاقی تو خونش افتاده بود که مرتب، واقعا مرتب نبوده، دروغ نگفته بود که بپیچونه، خب واقعا مثلا حالا اتفاقی که افتاده بوده شاید گردگیری نکرده بوده، شاید ظرف کثیف داشته، هر چیزی که بوده ما داخل نمیخواستیم بریم میدونی، ولی خیلی محکم گفت اصلا به هیچ عنوان نیایید. و ما تو ذهنمون موند که خب واسه یک ایرانی این جالب نیست این ادبیات که مثلا اینجوری مانع ورود یک نفر بشه. نمیدونم یه مقداری برای من مثلا اون سال خیلی عجیب بود که چقدر مگه تمیزی خونه مهمه که یک شخصی به یک بزرگتری که حالا میخواد، حالا نسبت جونم نمیگم چون نسبت رو بگم قطعا تعجب میکنه، میخواد وارد بشه چرا باید مثلا این رفتار رو بکنه. به خاطر همین بچه ها ارزش رو نداره شکوندن دل آدم ها به خاطر یک چیز خیلی کوچیک و خیلی ابتدایی، جالب نیستش. پس بچه‌ها زیاد سخت نگیرید، سعی کنید بیشتر شاد باشید. مثلا کسی که میاد خونه شما نمیاد میزان گرد و خاک خونه شما رو بسنجه، سختش نکنید، راحت باشید، یه مقداری از این حالت وسواسی در بیاید، خونه‌تون یه روتین تمیزی داشته باشه کافیه، زیاد پیچیدش نکنید، خودتون رو اذیت نکنید، اطرافیانتون هم اذیت میشن و اینجوری شما بعد یه مدتی که کلا هیچ کس باهات رفت آمد نمیکنه و تنها میمونی. خیلی دوست دارم. اگه راه و روش دیگه ای داری برای اینکه اگه بچه کوچیک داریم خونمون همیشه مرتب باشه اینجا تو کامنت ها بگو. و اگه دوست داری یه خونه خوشگل داشته باشی، آموزش های دکوراسیونی ببینی، آموزش های خونه داری و ترفندهای باحال ببینی، حتما چنل منو سابسکرایب کن. اینجا ما یه خانواده بزرگی داریم میشیم در کنار هم که قرار به هم کمک کنیم تا حال خونه هامون خوب باشه که حال دلمون خوب بشه. خیلی دوست دارم. بای.